مامانم هر لحظه ممکنه برسه. من نمیخوام باهاشون برم. اونا بچه‌مو میکشن. نمیخوان به دنیا بیاد. چه گرفتاری شدم. بدون ازمیر نمیتونم زندگی کنم. نمیدونم چی کار کنم. زویا، تو از اینجا برو. آخه کجا برم؟ برو بهاولپور. اونجا یه فامیل دارم، اونم دکتره. برو پیشش. ببین زویا، تو الان باید بری یه جایی زندگی کنی که خانوادت نتونن پیدات کنن. मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी मैं तेनू समझा कि مریم همه چی رو در موردت گفته. خیلی ناراحت شدم ماجراتو فهمیدم. میگم چه آدمای بدجنسی هن که زن و بچه پسر مرحومشونو از خونه پرت میکنن بیرون. خیلی خوب، برم چای درست کنم بیام. مریم خیلی کار خوبی کرد که فرستادت اینجا. آدم به درد آدم میخوره. تو جای خوبی اومدی. نمیخواد نگران باشی. هر مشکلی داشته باشی حلش میکنم. زلیخا، اتاق زویا رو بهش نشون بده. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे राव चखलो के तेरा